برادران و خواهران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم که جور و صحت و سلامتی همراهتان باشه. با درس امروزی خودمان آغاز میکنیم. درس ما و شما رابطه به عنوان سوال و جواب است، همچنین که هدف این یاد گرفتن تکلم عربی است که ما و شما بعد از این کوشش کنیم تا با همدیگر در تکلم عربی سعی کنیم و یاد بگیریم، همچنان و مطالعه کتب عربی را هم چنان در خود بگیریم، لازم کوشش کنیم. به طور کتاب درس نوم است که میخوانیم انشاءالله. الدرس التاسع، درس نوم. همزه یعنی جمله اول. من هذا الرجل؟ این شخص کی است؟ این شخص کیست؟ هو عباس، و شخص عباس است. عباس تاجر، عباس یک شخصی مالدار است. عباس تاجر غنی، عباس یک شخصی تاجری و مالدار است. حامد مدرس، حامد استاد است. حامد مدرس جدید، و حامد استادی جدید است، یعنی استاد نو است که در مدرسه استاد نشسته. ما هذا؟ این چی است؟ ببینین ما برای غیر ذوی العقول می آید که پس ببینید اشاره به طرف غیر ذوی العقول کرده که هذا تفاح. گفتین چیست؟ هذا تفاح، این یک سیب است. تفاح سیب است. التفاح فاکهة لذیذة. سیب یک میوه بسیار مزه‌دار است. یک میوه مزه‌دار است. ما ذلك؟ و آن چیز؟ بینید بازم ما برای غیر ذوی العقول استعمال شده و به طرف اشاره دور کرده. ما ذلك؟ آن چیز؟ ذلك عصفور، آن گنجشک است. العصفور طائر صغیر. عصفور یعنی گنجشک، طائر یک پرنده پرکننده است، و صغیر بسیار خرد است. یک پرنده در هوا یعنی پرواز میکنه و همچنان خرد است. العربیه لغة سهلة. عربی یک زبانی، عربی زبانی آسان است که میتونه هر کس به این زبان تکلم کنه و کوشش کنه که یاد بگیره. انتقال میکنیم به صفحه بعدی. العربیه لغة جمیله. یک لغتی زیبا است. العربیه لغة جمیله. عربی یک زبان زیبا است. عمار طالب مجتهد. یعنی عمار یک طالبی مهنتی است. و محمود طالب کسلان. و محمود طالبی سست است. شاگرد سست است باید کوشش کنه در درس‌های خود، و همچنان ما شما هم طالبی سست نشویم بلکه مهنتی شویم تا به این درس‌های خود رسیدگی کنیم. باز سوال میکنه من انت؟ تو کی هستی؟ انا طالب، ما شاگرد هستم، یعنی طالب العلم مدرسه هستم. انت طالب جدید؟ آیا تو طالب العلم یعنی شاگرد نو هستی؟ نعم بله، انا طالب جدید، ما یک طالب جدید هستم، نو در مدرسه داخل شدم. ننظر الى التمارين. تمارین، حل تمارین را شروع میکنیم. اقرأ واكتب، بخوان و بنویس. محمد طالب قدیم. محمد یک طالبی بسیار قدیمی است. اذلك الرجل مدرس جدید؟ آیا این شخص استادی نو است؟ لا، در جواب میگه هو طبیب جدید، بلکه دکتری نو است. هذا درس سهل. این سبق بسیار آسان است. هذا درس سهل. این درس آسان است. عباس تاجر شهیر. میگه عباس یک تاجری مشهور است، مشهور شهرت یافته است، که میگه بسیار مالدار است. و همچنین بلال مهندس کبیر. بلال میگه یک انجینیری بزرگ است. الانگلیزیه لغة صعبه. یعنی انگلیسی میگه زبانی بسیار سخت است که واقعیت که خواندگی نباشی همچنان سخت برای ما شما میگه، ولیکن کوشش کنه انسان هیچ چیز نیست که برای انسان سخت باشه، ولی آسان میشه. انت رجل غنی؟ تو شخصی مالدار هستی؟ لا، انا رجل فقیر، بلکه ما یک شخصی فقیر هستم، مال ندارم پیش من.
القاهرة مدینة کبیرة میگه قاهره، شهر قاهره بسیار یک شهر بزرگی است. انت مدرس قدیم، آیا تو استاد قدیم هستی؟ لا نه خیر، انا مدرس جدید، بلکه ما استادی نو هستم. احامد طالب کسلان، آیا حامد یک طالب العلم سست است؟ لا نه بلکه هو طالب مجتهد، یک طالب شاگردی مهنتی است که به درس‌های خود رسیدگی میکنه. انشالله در درس بعدی خود با تمرین‌های دیگه کوشش میکنیم که حل کنیم انشاءالله تعالی، و ملاقات ما و شما با درس بعدی شاهد انشاءالله برخورد میکنیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.